ستونهای فولادی در عمق زمین گذاشته شدند و هر کدام به بیش از 50 متر رسیدند. روی آنها 50,000 تن بتون ریخته شد و پایه‌ای به ضخامت 4 متر ایجاد شد و این ستونهای نگهدارنده اصلی برج را به هم متصل می‌کند. از آنجا برج خلیفه طبقه به طبقه ساخته می‌شود و تقریباً 900 متر به سمت آسمان امتداد می‌یابد. ستونهای فولادی آن را در زمین قفل نگه می‌دارند، در حالی که پایه بتنی وزن ساختمان را پخش می‌کند و این مانع از فرو ریختن شن‌های نرم بیابان در زیر آن می‌شود.